بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بینندگان عزیز و محترم، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. همواره با مباحث حقوق در اسلام در خدمتتان می باشم. در نشست‌های گذشته به اتفاق یکدیگر بحث جدیدی آغاز و شروع کردیم و اون بحث خویشاوندی در دین مبین اسلام و عرض شد بر این که الله واحد عز و جل در قرآن کریم و بنده‌اش و پیغمبرش علیه الصلاة و السلام در سنت پاک نبویش فرامینی در مورد بزرگداشت و تقدیر و احترام خویشاوندان به عنوان یک حقی از حقوق معین فرمودند و عنوان شد بر این که دین اسلام دینی است که در زمینه حقوق اهمیت فراوانی می‌دهد و اشاره می‌فرماید بر این که افراد نسبت به یکدیگر و بر یکدیگر حقوقی دارند. عنوان شد در نشست‌های گذشته بر این که بعد از حق باری تعالی بر بندگانش و بعد از حق سرور بشریت علیه الصلاة و السلام بر پیروانش، اونجاست که حقوق به مراتب در دین مبین اسلام تعیین شدند و بر زبان پاک و شیوای سرور بشریت علیه الصلاة و السلام در همان سنت که به عنوان مفسر قرآن کریمی باشد، این مسائل به طور شفاف و روشن بیان شدند. بیان شده است بر اینکه در رأس هرم در اولویت حقوق بعد از حق الله و رسولش اونجاست که در واقع حق پدر و مادر عنوان می شود و بعد از اون به مراتب حقوق دیگران که شامل خویشاوندان و شامل در واقع خویشاوندان دور و نزدیک و شامل محارم، یعنی محارم اون افرادی که در واقع ازدواج یک شخص با اونها به لحاظ شرعی حرام می باشد، از جمله حقوق عمه و خاله. و در نشست‌های گذشته در مورد جایگاه اینها مسائلی عنوان شد. خب مسلم است زمانی که بحث از عمه می شود و بحث از خاله می شود، خب اینها یک حق و حقوقی دارند نسبت به در واقع نسبت به دختر عمه و یا دختر خاله و الی آخره از یک مرتبه بالاتری برخوردارند. پس اینجاست که به طور عموم حقوق در دین مبین اسلام در قرآن و سنت به صورت شفاف بیان شدند و اینجاست که یک مسلمان با پیروی از قرآن کریم و سنت پاک نبوی اینجاست که این حقوق رعایت می کند و رعایت این حقوق یا اینکه واجب می باشند، یعنی فرض است و واجب است بر یک مسلمان که این حقوق رعایت کند، و یا اینکه من باب استحباب، توجه فرمودید، و یا اینکه من باب استحباب بایستی این حقوق رعایت کند. حال چه بسا افرادی همانطوری که عرض شد از دایره خویشاوندان می باشند که در مورد اونها همان صله رحم مطرح می شود و درجاتی می باشند.
و در جانب حقوق حتی دین مبین اسلام با توجه به این دینی است که مناسب است برای کل بشریت تحت هر شرایطی که باشد، در هر زمانی که باشد، این قوانین اسلام، قوانین قرآن و سنت قابل تغییر نیستند، یعنی به مرور زمان کهنه نمیشوند، با شرایط خاص زمانی تغییر نمیشوند، دچار تحریف نمیشوند، چرا که خود الله واحد عز و جل حافظ این دین می باشد، حافظ این وحی می باشند. انا نحن نزلنا الذکر و انا له لحافظون. پس توجه فرمایید که قرآن و سنت هر دو به عنوان دو وحی از جانب الله واحد عز و جل نازل شدند بر قلب پاک پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم. قرآن کریم به عنوان این معجزه آسمانی، این کتاب معجزه، در طول 23 سال تمام بنا به مقتضیات زمان و بنا به نیاز و بنا به در واقع در بعضی از جاها درخواست پیامبر علیه الصلاة و السلام، در طول 23 سال تمام ما یحتاج بشریت رب العزه اون را بر پیامبرش نازل فرمودند. و اینجاست که پیامبر علیه الصلاة و السلام این قرآن کریم به شاگردان خودش ابلاغ فرمودند و این قرآن کریم توسط شاگردانش به نسل‌های بعدی منتقل شد و این وحی است از جانب الله واحد عز و جل که قابل تغییر نمی باشد. به همان گونه هم سنت پاک نبوی، پیامبر علیه الصلاة و السلام می فرمایند الا انی اوتیت القرآن و مثله معه. توجه فرمایید، یعنی این که فرموده پیامبر علیه الصلاة و السلام، مفهوم این فرمایش این است که به همان گونه که قرآن کریم به عنوان وحی بر من نازل شده است، اینجاست که همین سنت هم به عنوان وحی بر من نازل شده است. حال در این دو وحی قرآن و سنت همانطوری که عرض شد تمام ما احتیاج بشریت بلا استثناء عنوان شده است به عنوان اصل، به عنوان رکیزه، به عنوان تأسیس امور. پس اینجاست که ضمن این همه مسائل یکی از موارد مهمی که در قرآن کریم و در سنت نبوی علیه الصلاة و السلام عنوان شده است مسائل حقوق و همین برنامه ما برنامه است به نام حقوق می باشد. پس اینجاست که مسئله حقوق یکی از مسائل مهمی است که خود الله واحد عز و جل متولی ذکر اونها در قرآن کریم شدند و خود پیامبر علیه الصلاة و السلام فرامین زیادی در مورد این حقوق ذکر فرمودند. در تمام زمینه ها این حقوق از به همان گونه که در چند نشست گذشته به اون اشاره شد، حقوق بعد از حق الله واحد عز و جل، حق پیامبرش علیه الصلاة و السلام، حقوق به طور مراتب عنوان شدند و یکی از این حقوق خویشاوندی در دین مبین اسلامی باشند. و زمانی که سخن از حقوق خویشاوندی می شود این است که این خویشاوندان امثال در واقع عمه و خاله و دایی و عمو و فرزندانشان و در واقع اهل و فامیل همسر و هر چی که در واقع به نحوی یک انسان یک صله‌ای با این خانواده داشته باشد، به اینها خویشاوندان اطلاق می شوند.
و همانطوری که عرض شد خویشاوندان درجاتی دارند، هر کدام جایگاه خاص خودش دارد. پس اینجاست که دین مبین اسلام دینی است که در واقع به این مسائل اهمیت زیادی میدهد و در جانب حقوق تأکید فراوانی دارد. نه تنها دین اسلام فقط در واقع پیروان خودش به این دعوت میکند که تو ای مسلمان فقط و فقط به خویشاوندان خودت احترام قائل باش و حقوق خویشاوندان خودت فقط رعایت کن و دیگران در واقع حقوق دیگران پایمال شود. نه، چنین نیست. در زمینه حقوق دین اسلام توصیه می کند که یک مسلمان وظیفه شرعیش این است که حقوق دیگران رعایت کند و در رأس این حقوق مسلم است که همانطوری که عرض شد حقوق خویشاوندان. اما نه تنها فقط توصیه اسلام به این است که ای مسلمان حقوق خویشاوندانت یا فقط حقوق در واقع هم نوعان خودت که انسان باشد رعایت کنید، حقوق همسایگان، حقوق شهروندی و الاخری. نه، حتی در جانب حقوق دین مبین اسلام تأکید فراوانی دارد بر رعایت کردن حقوق حتی حیوانات. توجه فرمایید که دین اسلام دین رحمت است. و ما ارسلناک الا رحمة للعالمین. الله ذوالجلال میفرمایند که ای بنده من، ای عبد من، ای پیغمبر من، هدف و قصد از ارسال تو به سوی بشریت این است که تو رحمتی باشی برای اونها. و واقعا پیامبر رحمت است برای بشریت. پیامبر علیه السلام آنچنان متحمل آزار و اذیت‌های روحی، روانی، فیزیکی و الی آخره شدند. برای چه؟ تا اینکه این قرآن و سنت، این راهنمودهای الله ذوالجلال به بشریت برساند. و اینجاست که رسول الله علیه السلام طبق مأموریتی که از جانب الله واحد عز و جل دریافت کردند، این مأموریت با نهایت امانتداری ابلاغ فرمودند، راهنمایی و ارشاد فرمودند کل بشریت. حال اینجاست که چه کسی در واقع از راهنمودهای پیامبر علیه السلام بهره ببرد، چه کسی از این راهنمودها پیروی کند، بپذیرد. حال این برمیگردد به خود بشریت. انا هدیناه السبیل اما شاکرا و اما کفورا. الله ذوالجلال هر دو راه برای بندگان خودش مشخص فرمودند. الله ذوالجلال بندگانش راهنمایی و ارشاد فرموده و از مهمترین این راهنمایی و ارشاد این است که به لطف و کرمش برای هدایت و راهنمایی بشریت پیامبرانی ارسال فرموده. این پیامبران وظیفه شرعی اونها این بوده که طبق مأموریت همان مواردی که از جانب آفریدگار به اون مکلف شدند به قوم خودشان و به ملت خودشان برسانند، تا اینکه زمان به اونجا رسید با بعثت سرور بشریت علیه السلام رسالت اسلام، این رسالت جهانی می شود. و اینجاست که پیامبر علیه السلام ندایش این بود که ای جهانیان به الله واحد عز و جل ایمان بیاورید، یکتا پرست شوید تا هم در این دنیا خوشبخت شوید و هم در آخرت. پس اینجاست که
الله ذوالجلال برای در واقع راهنمایی و هدایت بشریت پیامبرانی ارسال فرمودند و در رأس این پیامبران و ختم رسول سرور بشریت علیه الصلاة و السلام. و اینجاست که سرور بشریت علیه الصلاة و السلام در فرامینش در زمینه حقوق به وفور فرمایشاتی و روایت‌هایی مشاهده می‌کنیم. از جمله فرمایشات پیامبر علیه الصلاة و السلام در همین محدوده رعایت کردن حقوق خویشاوندان. چرا که با رعایت کردن حقوق خویشاوندان اینجاست که یک انسان مسلمان از یک آرامشی برخوردار می شود. هر چقدر که یک فرد مسلمان فرامین رسول الله علیه الصلاة و السلام عملی کند، تابع این فرمایشات باشد و بتواند این همه فرامین عملا اجرا کند در زندگی خودش، اینجاست که خواسته یا ناخواسته این اعمال خوب بر اعمال انسان منعکس می شود و در نتیجه این انسان انسانی مطمئن، آرام و با طمأنینه و احساس می کند که یک انسان موفقی در زندگی، احساس می کند که با وجود این همه مشکلاتی که در زندگی هست، اما چرا که حقوق دیگران رعایت کرده و چرا که فرامین الله و رسولش در زندگی خودش عملا اجرا نموده، اینجاست که احساس شادی می کند، احساس رضایت می کند، به خودش چنین تلقین می کند و به خودش چنین می گوید که الحمدلله که من اون چی که در قرآن کریم آمده است و اون چی که در سنت نبوی آمده است و اون چی که الله و رسولش از من خواستند، اینجاست که رعایت می کنم در حد توانایی. چرا که الله واحد عز و جل می فرمایند لا یکلف الله نفسا الا وسعها. پس اینجاست که هر کدام از ما به عنوان یک مسلمان در حد استطاعت و توانایی خودمان بایستی که تابع فرامین الله و رسولش باشیم و در حق خویشاوندان خودمان کوتاهی نکنیم. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.